یه بار دیگه خط دیدیم. بسیار میبخشی جانم، اوگار خور نشدیم. نه در اصل تو ببخشی، گناهی من بود، من متوجه نبودم. خداحافظ. بله بوسه، البته که میایم. برات خوب وعده دادیم دیگه ای که تو را در این وضعیت که علاقه نمیتونم. سبا چند بجه اونجا باشم بوسه جان؟ درست است. من خوب نمایش ضرورت ندارم، او دیگه خودت میفهمی جانم. درست است، درست است جانم. درست است. سبا باز میبینیم بوسه. فعلا دیگه خداحافظ، ما میبوسمت. سبا کجا میری دخترم؟ بعد از یوگا در کارگاه و تمرین کردن میرم پدر جان. با مام وقت گرفتن میگفتم که مام اونجا برم. برو دخترم برو. با خاطر چی اینجا آمدی؟ سویقست کننده در پیشروی خانه دختر آمده است. منتظر است که شو شود. وقت داری؟ میخواستی چیزی برام بگویی؟ سفدا به خاطر تو بسیار جگرخون شده بودم. یعنی از این میترسیدم که تو را خدای نخواسته کدام چیزی نشده باشه. سعیس فهمیدم دیگه. گذشت خلاص شد. وقتی تو در پیشو نفرا بودی ای که چقدر بیچاره بودم برات گفته نمیتونم سفدا. گوش که ایگار، من از اوت سوزی نجات دادی. به خاطر من زندگی تا به خطر انداختی. در مقابل تمام اینا ناسپاسی نمی کنم، اما بلیاز خدا تو مرا درک کن. چیزی که از من میخوایی او هیچ وقت نمیشه. من مقسم یک چیز گفتم سفدا، من از تو عشق خیرات نمیخوایم، اما به خاطر دوست داشتن تو هیچ وقت از تو اجازه نمیگیرم. شب بخیر. کی هستین احمقا؟ کی هستین؟
موضوع جسد اعلان کنی بار دیگر جسد دختر خود دیدی. علی؟ سفدا؟ نه که باز خو میبینم. بله دینج هستم. تو دینج چی کار داری این وقت؟ آمدم دیگه. یعنی چی که آمدم دیگه ها؟ این قصه امدنیم شو چرا با اتاقم آمدی؟ سفدا بیبی بعداً باز برات میگم. حالا باید بریم. رفتنی چی؟ تو چی گفته میری؟ و دیگه ای که تو چی قسم داخل اینجا شدی؟ مره بیبی ما میگه پا بکی میگم. میشه حال درباره موضوع برم بگویی چی شده؟ علی بازم کدام چیز بد خو نشده اما تو نیست؟ نه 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 چیز بده نشده. چیز بده نشده. ما بازم پشت دق شده بودم. خیستم اینجا آمدم. دق شدی؟ بله. چرا نیک امکان نداره؟ داره دیگه. حتما امکان داشته که این قسم در نیمه شب خیسته پیش ما آمدی همو تو نیست؟ یعنی حالا سفدا بیبی دینجا بوده نمیتونی. بخیز که بریم. چرا؟ نگه تو همیشه فقط میخوایی مرا ببینی چطور؟ همه تو فرض میکنیم. علی واقعا تو چی شده؟ خوابت نبرده یا که به خاطری که در اینجا می باشم چیزی کردی ها؟ چیز نکردیم سفدا. هیچ کار نکردیم. چی کردی؟ امکان داره که تو کتمه حسادت کنی نی؟ همیال همراهی من میری. بیبی اگه همراهی من نری تا صبح دم اینجا منتظر می باشم. نی دیگه تو واقعا خوب نیستی علی. نیستم سفدا. بخیز که بریم لطفاً. من هیچ چیز نفهمیدم اما این قسم کدام میتونیم. خب اگه تو کمی درباره احساساتت برام بگویی باز اون وقت کمک میکنی که ما بفهمم. میگم سفدا. همراه تو آدم میکنم که برات میگم. اما فعلا باید از اینجا بریم. ده اینجا بودنم میتونی. اوف من همراه تو چی کنم علی؟ از اینجا بخیز همراه ما برو. با ما اعتماد کن لطفاً. گوش کده ای دنیا بدون حساب کتاب تنها انسانی که به او اعتماد کردم میتونم تو هستی. اما به نظر خودتم کمی مبالغه نمی کنی؟ یعنی این قصه در نیمه شو این قصه آمدن تو ای تو کارایت. حالا باید بریم دیگه.
رو نبری از اینجا هیچ جایی نمیری نه؟ خوب شد که بالاخره اینو فهمیدی. بسیار خوب، پس من میرم کالمه تبدیل میکنم. مطمئن هستی تو رو در وقت آمدن کسی ندید علی؟ نه کسی ندید. یک چیز دیگه، این قسم درباره‌ت فکر نکرده بودم. چه قسم؟ یعنی چی بفهمم؟ هیچ انتظار نداشتم که این قسم در نیمه شب پشتم دق شوی و بالای سرم بی. راستش یک روز ما میخواستم طرفت زیاد ببینم، اما در نیمه شب این قسم وارد خانه شوم این دیگه هیچ در فکرم نگشته بود. به هر صورت میرم کالایم میپوشم. وداد چی شده پیلوت؟ در این منطقه، منظورم در منطقه استاد یک بچه مواد مخدر استفاده کرده بود. در پیش چشمایم لرزیده جان داد. این مواد کی فروخته بچیم پیدا کن. بچه می زهره کی فروخته ها؟ برام بگو. والا نمیفهمم پیلوت. با بچه های خورد مواد نمیفروشیم، اما شاید کسی از من خریده از سر دیگر را فروخته. مانعی کار شده نمیتونیم. اگه مانعی شده نمیتونیم بس از دیگه مواد نمیفروشیم. بلا در پس مال کجاست مواد؟ پیلوت استاد شو کمی آرام شو پیلوت. اولارا دا سایف بان. پیلوت آرام باش دیگه بیادر. ای پیلوت قربانت شام نکو استاد شو چی میکنی ها؟ آی پیلوت نکو بیبی منطقی فکر کن. صاحبی این مواد ما نیستیم. حال موادشام گفته بودم صاحبشام، فهمیدی؟ اینه بیا بگیره مواد خدا. از بین میبرم. اینا مالای تا بود. کسایی که قدرتمند است نه، کسایی که منصرف نمیشن میبرن. بدت سیفدا حالا برای دیگه. سعید آمدم.
باید چوب باشم دیگه. البته. مادرشان نباید بیدار شوند. من به اونا فردا صبح خبر میدم. درست است. بفرما. آرام. متوجه باش. خب و چوب. بیا. بیا. چرا ده هر چیز حق و ناخود تکر میتی؟ آی خوت سرم از این نیمه شب بره میبری شکر بکش که زوف نکردیم دیگه چی کنم؟ درست است. متوجه باش که داده گجای تکر نکنی. سیس. بیا. برو. باید آجل بریم. سیس. بیا. فکر نمی کنی که من رسما اختطاف کردی علی؟ به خاطر خودت کار کردیم. چطور یعنی؟ به خاطری که مرا اختطاف میکنی؟ کاملا همین قسم. نه که تو مرا دخاو دیدی چطور؟ تا جایی که یادم میایه او تو بودی. نفهمیدم. در اتاقت یک دفعه ای که مرا دیدی باز گفتی نه که من خوستم. یعنی ای به این معناست که کدام وقت دگاه مرا در خوابت دیدی سیفده. زیاد بدستی. خب راستش من او را به خاطری گفتم که در نیمه شب خب و چوب در جایی که خواب بودم آمده بودی. خب یعنی ای کارت امکان داشته که هیچ واقعا پیشم نبیایی همو تو؟ بسیار خوب. در زندگی من چیز به نام ناممکن وجود نداره. دلزده ما را خاطر رساندن. کسی که با ضد مواد مخدر قیام کنه او را زنده نمیماند. بچم چرا گریان میکنی ودت؟ به جایی که تمام عمر ما در کثافتکاری تیر شوه با آن که با شرف بمریم. تو خوب نیستی پیلوت. چند وقت میشه که هیچ خوب نیستی. بیا در قسمی گپ میزنی که فقط را جوره نمیشناسی. ما خود دکانداریام کده نمیتونیم. اگه لازم شوه ای کارا میکنم بچم، اما با شرفی کارا میکنم. فهمیدی؟ تو یک کار دیگه با پال ویدت. چی بفهمم کاربار اسلحه را بکو یا یگان چیزی دیگه. رفته اسلحه بخریم دوباره بفروشیم. هر کاری که میکنی را بکن اما دیگه به این کار روی نمیاریم. من میرم. کجا میری؟ میرم یک کار مهم دارم باید خلاصش کنم. بله. عشق بیشتر ناممکنه ممکن میسازد. تغرل پدر گفته بود. به نظر تو هم همین قسم است. چرا پرسان کردی؟
وقت شو ده اینجا؟ تو ده اینا وقت شو اینجا چی میکنی؟ از خانه برآمدن عادتم است دیگه، از او خاطر همه قسم برآمدم. یک دفعه دیدم که آمده اینجا رسیدم. یعنی که زیاد را آمدی؟ فکر کنم همه قسم شده. در اصل اینجا صحت من خوب میسازه. به هر صورت من اینجا آمدم که در اونجا یک قسم شیشتی و بعدش دور خوردم طرف مهتاب سیل کردم. بسیار مقبول است. آرام شدم. گفتم عجیب است، خانم دیگه اینجا چی میکنه؟ نباید اینجا باشم. چی شنیدی؟ تو طلوع نکو، من طلوع میکنم. به مهتاب میگفتی نی؟ ای به ایمان است که پایت از گلیمت زیاد دراز میکنی. درا تیز میدوی. متوجه باش پایت بند نشه. نفتی از من گفتن بود. نه بهانه را رفتن قسم میباشه خانم دیگو. ما هنوز کاری نکردیم. اونا دیگه دهی شوی از کجا آمدن؟ عشق وقت نمیشناسه خانم دیگویی را بفهم. تو واقعا گپای ناق میزنی. عشق وقتی گرفتار قلب انسان شوه عقل و سن سال دیگه نمیشناسه خانم دیگو. بازی گپای ما به یادت خاطر آوردم. قسمه که شنیدیم رفتیم موادای مرا آتش زدی پیلوت. تا جایی که می باشی برای تک پایا ماندیم. وقت گرفتی باز به ما زنگ بزنی. تو چی میگی لودا ها؟ تاکاجی بی شرف. خداگر شب خوش داشته باشی. گوشکو قسمی که خواستی دخانی و آدم نمی باشم. خدا کنه سبا به خاطر تعقیب کردن من دوباره نبیایی. انشالله که دکتر خو نکده باشه. نمیخوایم ده اینا وقت شو بیدار شوه. سیفدا صبر کن. ما ده اصل خانه ما میریم. چطور یعنی؟ نه دیگه. لطفاً سیفدا. بیادرم ودت بیادرم ودت. خدا را هزار بار شکر. بیادر جان، بیادر جانم. خدا را شکر. بیادر بیا که بریم. علی کمی زیاده روی نمی کنی؟ بودنم در خانه اوگار تو را ناراحت نمی ساخت. به می خاطر من اینجا ناوردی؟ ببین فقط ایره بفهم. ضرور است که در خانه ما باشی. به خاطر چی ضرور است که در خانه تو باشم علی؟ به خاطر که تو چه فعلا خواست و در وقت شو مزاحم شدن هیچ کار خوب نیست. به خاطر که توکچه خو کرده و نباید مزاحم او شویم. یعنی از همین خاطر ضرور است که در خانه تو باشم. همو تو؟
دقیقاً ضرور است. حالا علی واقعا تو را چی شده؟ حالا سیفدا، حالا لطفاً گپ دراز نکن لطفاً. اگه قبول نکنم باز چی؟ اگه قبول نکنی ما اینجا خانه توکشه می باشم. نه که تو از من کدام چیزی را پوت میکنی؟ سیفدا میخواییم که در پیشم باشی. کلش هم قصد. خب به خاطر چی؟ آف سیفدا، با یک دفعه هم که شده سوال پرسان نکو. هرچی که میگم یک دفعه خوب بگو. نه که تو سرم اعتماد نداری؟ ها اعتماد دارم، اما حالا در منطقه پشت ما گپ میزنن یک عالم مشکل خلق میشه. باید در جنجال اونا باشی علی. آی با من مشکل نیست. کسی که مرا بشناسه میشناسه. خب خیلی درست است. هر قسم خواسته باشی همون میشه. سیس حالا بیا که داخل بریم. بیا زیاد وقت شده اینجا ساده هستیم. حالا بیا. بیبی چهار طرف میبینی تو خود قصه کسی نبودی نه؟ حالا سیفدا های همین تو پیشتر از خواب بیدار نشدی؟ چطور میتونی قدر سوالا را پشت پرسان کنی؟ ما اگر نیمه شب یک دفعه پیشت بریم حالا علی بخیز باید بریم بگویم تو از من قدر سوال نمیکنی؟ سوال نمیکنم. بیا دیگه سوال نمیکنم. بیا. پیلوت اتو نکو بیادر، تعدادشان زیاد است. ما نمیتونیم کتشان خدا بزنیم. کم و زیادش به ما فرق نمیکنه وداد. بیبی میگم تعدادشان به اندازه کل نفرهای ماست پیلوت. بچم تو در قصه اونا نباش. او آدم ها از حد خود گذشته سر مکان مملکته. تو رو به یارت رسانده چطور چشم پوشی کنه؟ از پشت ما بیاین. اینجا را خانه خود فکر کن. بیازو خانه را بلد هستی. احساس بیگانگی نمی کنی. خب احساس بیگانگی نمی کنم. این خانه بسیار یک فضای عجیب داره. انسان هر باری که میایه آرامتر میشه. از موبایلت زنگ زدم میتونم؟ به کی زنگ میزنی؟ با یک دوستم. در این وقت شو؟ بله. سیس امشب باید 100% هم دیگه را ببینیم. ما خواه کرد. نه ما آمده نمیتونم. تو باید خانه ما بیایی. خانه است. اوی راستش به کی زنگ زدی؟ برات خواه گفتم که با یک دوستم زنگ میزنم. علی گوش کن کدام اتفاق بد خو نفتادنی؟ نه نفتاده. تو تشویش نکن. های اما نمیشه که تشویش نکنم نی؟ ده اینا وقت شو مرا این قسم بدو میاری. از دیگه طرف کالام ندارم که بپوشم علی. آها راست میگی. حق با جانب هستی.
اینو بگی. استاد به نظرتون این قسم بد نیست؟ دفعتا در اتاق یک دختر داخل میشین بد نیست؟ یگان کالا با پوشیدن و لیاف آورده بودن. شما خواه بودین در زیر تختتان مانده باشین. اینا همو کالاستن نی؟ بله. واقعا چی یک روزی بود. من میرم تبدیل کنم. خب جوانا عمیق قسم هستن دیگه. کالا خرابشون همیشه زیاد است. پیرکی هم یادشان میره که نباید سر مکانهایی که مربوط پیلوت میشه حمله کنن. میفهمی دیگه؟ پیری و زایریست دیگه، چی بگویم؟ بشی پیلوت بشی. قصه بچیم بگو که بشنویم. موادای مرا تو رفتی در دادی؟ بعد از کارای مواد مخدره نمیکنم. خیلی چی میکنی بچیم؟ کچول فروشی میکنی؟ اویش دیگه مربوط خودم میشه. خیر نصیبت. اما موادای ما در دادی، پس پولش باید بدی. اگه نه کلید به باد میره. میتونم به از او پولای کثیفته من حتی امرایش بوتای من پاک نمی کنم. تا کاچی بلند پروازی میکنی پیلوت و هم بعد رقم بلند پروازی و بچه. اگه همی قسم ادامه بتی باز او وقت نفسکت میسوزه. ما حتی در جای بی اکسیژن هم نفس گرفتن یاد داریم. تا کاجی تو با اون نفس کثیفت هوای ما را کثیف نساز. بس هست دیگه. او آدم تا سبا چاشت پولم برم بیار. اگه نه قانونم هر چی باشه اما قسم خود شد برات گفته باشم. قانون تو تنها در منطقه خودت میچله. تا کاجی اما پولت میگیری. تشویش نکو. سر مکان مملکتی، سر مکانت حمله کردم. بیادر مسدی
بیادرت زدم. این دفعه قصاص در برابر قصاص شد. اما از این به بعد اینقدر عادل بودن نمیتونم. گفته باشم. فهمیدی؟ تاکاجی؟ با اجازت میرم دیگه. بریم بیادرها. دیره تو نمیمونم. اگه این نوچندک یک قسم پیش بره جوانیش حیف میشه والله. بازم هرچی باد آباد. ما یک گیلاس هم میخورم. تو هم میخوایی که بیارم؟ نه زنده باشی. او شب تو هم همی قسم گفته بودی نی؟ کجا میری؟ در خانه خودم به خاطر خوردن یک گیلاس هوا از شما باید اجازه میگیرم. ها نه او میگیرم. شما میخواین؟ نه نمیخوایم. بسیار تشکر. پس تو حال از امی خاطره تو گفتی؟ نه ما توش نشدیم. میفهمم این 100% خدا داده است. حتما یک نفر گیر کرده که میخواسته خودکشی کنه آوردیش. چرا قسم اینجا خواستی علی؟ چرا قدر عجله داشتی؟ وقتا به بیادرم نزدیک میشم تهدید زیاد میشاخا کرد. امشب مرا با سیفدا تهدید کردن. چطور یعنی؟ از من زیاد سوال پرسان میکنی. دستا بخوی قسم نبودی. جواب کل سوالای ناپرسیده خودت بودی. برات قصه کردم. بعض مشکلات هست. برام واضح بگو که چی شده. امشب از طریق ایمیل به ما یک ویدیو روان کردن. در ویدیو در سر سیفدا یک اسلحه را گرفته بودن. در ایمیلم گفته در کار او جسد هوش کنی که دست نزنی. باور کو حدسم زدن نمیتونم علی. از تو حدس نه، یک رای حل میخوایم. از تو نفرایی که دی کار دست دارن نمیخوایم. من از پیش سیفدا دور نمیشم. تو از دختر محافظت کو. دیگه شب ما بان. سیفدا؟ قسمت حالا بعدی. سیفدا باز میگی خواک نیستم. چایت یخ میشه. موضوع دخترم که باشه، اگر جانورم باشه پیشش سرخم نمی کنم. حال دخترم صدا کو. ای تو یک چیز نیست. چرا تو یک چیز نیست دخترم؟ دیگه از کجا یک قسم یک بچه مقبوله پیدا کرده میتونی؟ همیالی زود برو سیفدار از اونجا بگی و اینجا بیار. باز اقدر برید پول بیتم که هیچ جمع نتانی تو که.